گاهی بچه‌هامون انقدر مهربون هستن که میخوان به هر قیمتی لبخند ما رو حفظ بکنن، حتی به قیمت رنجش خودشون. خیلی زود بله میگن. به نظر میاد که مهارت ارتباطی نگفتن و بلد نیستن. میخوان ما و دیگران رو راضی نگه دارن. احساسات دیگران براشون خیلی مهمتر از احساس خودشونه. انگار مسئول آرامش و ناراحت نشدن دیگران هستن و توجهی به احساسات خودشون ندارن. اینا چند تا از خصوصیت آدمای خیلی مهربون هست و من میخوام تو این ویدیو تفاوت مهربون بودن و مهرطلبی رو در موردش صحبت کنم. ببینیم اگر داریم تو تربیت روشی رو پیش میریم که بچه‌هامون مهرطلب میشن یا خودمون مهرطلب هستیم، چه آسیب‌هایی خواهد داشت. سلام، من نایده آج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. ما میخوایم امروز در مورد مهربانی و تفاوتش با مهرطلبی صحبت بکنیم. من فکر میکنم که اگه شروع کنیم با تعریف از هر دو اینها پیش بریم، بهتر میتونیم تفاوتش رو مشخص کنیم. مهربونی زمانی هستش که ما عشق، توجه، محبت رو میدیم به اطرافیانمون، کمکشون میکنیم و حواسمون به خواسته ها، نیازها و احساسات خودمون هست. و مهرطلبی زمانیه که ما همین عشق، توجه و محبت رو میدیم و به دیگران کمک میکنیم، ولی نیازها، خواسته ها و احساسات خودمون رو نمیبینیم، بهشون توجه نمیکنیم. مهربونی یک انتخابه و مهرطلبی یک اجباره. آدم مهربون خوشحاله، ولی آدمی که مهرطلب هست ناراحت، خشم داره، یه احساس سرخوردگی و گیجی توی روابطش داره و خشمگین هستش از روابطش. آدمی که مهربون هست برای خوشحال کردن دیگران داره مهربونی میکنه، عشق و محبت میده، ولی آدمی که مهرطلبه برای یه نگرانی ها و ترس هایی که درونش هست داره عشق و محبت و توجه رو میده یا کمک میکنه با آدما. البته خیلی ناخودآگاه هست، در دسترس نیستش، خودش متوجه نمیشه به خاطر نگرانی هاش، به خاطر ترساش، مثل اینکه نکنه آدما منو دوست نداشته باشن داره به آدما عشق میده، نکنه تردم بکنن، از کنار من برن و منو رها بکنن و به دلایل دیگه داره محبت میکنه و عشق میده به آدما. آدم مهربون مرز داره، پس میتونه بگه نه، امروز نمیتونم این کار رو انجام بدم. ولی آدمی که مهرطلب هست نمیتونه به خواسته ها و نیازهای خودش توجه بکنه، نمیتونه نه بگه. ما توی روانشناسی به کلمه مهرطلب خود قربانی یا ایثارگری هم میگیم و اگه بخوایم از اپروچ یا رویکرد طرحواره درمانی نگاه بکنیم، میتونیم بگیم تله یا طرحواره خود قربانی یا ایثارگری داره این شخص. و دیدیم تعدادی از آسیب‌هاش رو با هم دیگه نگاه کردیم که چه آسیب‌هایی میتونه به خودمون و روابطمون بزنه. پس خیلی تفاوت هست بین مهربونی و مهرطلبی. میخوام تو این ویدیو راجع به 3 تا تیتر با هم صحبت بکنیم. یکی این که ما چه کارهایی میکنیم که بچه‌هامون مهرطلب میشن، یا والدین ما چه خطاها و اشتباهی داشتن که ما مهرطلب شدیم. قسمت دوم ویدیو راجع به اینه که خب اگه بچه شما دارید چی کار بکنید که پیشگیری کنید و بچه شما مهرطلب نشه، و یا اگر مهرطلب شدیم ما چی کار بکنیم برای درمان خودمون. و قسمت سوم و انتهای ویدیو آسیب‌های جدی که میتونه یه آدم مهرطلب به خودش و روابطش بزنه رو میگم خدمتتون. ویدیو رو با من همراه باشید. خب بریم سراغ قسمت اول ویدیو، یعنی اینکه چه کارهایی باعث میشه که بچه‌ها مهرطلب بشن. اولین رفتار ما والدین که باعث میشه بچه‌ها مهرطلب بشن اینه که وقتی طبق خواسته ما رفتار نمی‌کنن یا از اونا انتقاد شدید می‌کنیم یا اونها رو طرد می‌کنیم. مثلا اگه نمره یا درسش مورد نظر ما نبوده، ما برای 2 روز میتونیم باهاش بد اخلاقی بکنیم، نگاهمون رو ازش بگیریم یا اون رو پس بزنیم. اگه لباسی که ما مد نظرمون بوده رو نپوشیده، به حرف ما گوش نداده، ما اون رو طرد می‌کنیم، باهاش خیلی نامهربون میشیم و باهاش بد اخلاقی میکنیم. رفتار دوم که باعث میشه بچه‌ها مهرطلب بشن اینه که احساسات فرزندمون رو جدی نمیگیریم. مثلا راجع به اینکه دوستش هلش داده داره با ما صحبت میکنه و ما بهش میگیم که چیزی نشده، که دوستت مهربونه، دوستت داره. یا اینکه معلمش داد زده سر کلاس و ناراحته و میگیم که اینقدر لوسبازی در نیار. خب معلم دیگه خسته میشه، داد میزنه.
اوکی ما میدونیم معلم امکان داره خسته بشه، ولی الان احساس بچه‌مون عصبانیت، خشم، ناراحتی، ناامیدی، تحقیر شده یا هر چیز دیگه، ما اصلا احساساتش رو نمیبینیم. پس اون بچه آروم آروم یاد میگیره که احساسات بقیه مهمه و بعد براش ارزش قائل بشم، ولی احساسات من اصلا مهم نیست و دیده نمیشه. رفتار بعدی که این پیام رو میده به بچه‌ها که مهرطلبی رو جایگزین مهربانی بکنن، اینه که تو مسئول احساسات ما هستی. یعنی اگر که سردرد دارم، معده درد دارم به بچه میگم که رفتارهای تو باعث میشه، ببین انقدر به حرف من گوش ندادی سرم درد گرفته. و افراطی این احساس ما برای بچه خیلی مهم نشون داده میشه و بچه رو مسئول احساس خودمون میدونیم. شاید یه جورایی میتونیم بگیم اون احساس گناهی که داریم به بچه‌مون میدیم. و یکی دیگه از رفتارهایی که باعث میشه بچه‌ها مهرطلب بشن اینه که ما بهشون این پیام رو میدیم که هر وقت تو خیلی خوب رفتار میکنی و اشتباه و خطایی نداری، ما بهت عشق و توجه بدون قید و شرط میدیم و دوستت داریم. پس اگر مثلا این اسباب بازی رو به خواهرت دادی، من این جمله رو بهت میگم که عاشقت مامان. در غیر این صورت این جمله رو نمیشنوی. یا اگر یک کاری رو خیلی خوب و بی ایراد انجام دادی، ما خیلی تو رو میبینیم و بهت توجه و عشق میدیم. اگر یک کاری رو معمولی انجام بدی یا اشتباه داشته باشی، جمله های دوست داشتنی از طرف ما نمیگیری. پس نتیجه‌ای که میگیره بچه اینه که من باید کارا رو خیلی بی ایراد، عالی، پرفکت انجام بدم و خیلی حواسم به احساسات دیگران باشه. مورد بعدی مودی رفتار کردن خودمون هست. اگر که بچه‌ها تکلیفشون روشن نباشه با ما، گیجن، بلا تکلیفن تو رابطه با ما، یعنی که یه روز میاد نزدیک ما و چون ما حوصله داریم قربون صدقش میدیم، عشق مامان، پسر قشنگم، دختر نازم، و یه روز تو همون موقعیت یکسان میاد نزدیک ما و چون خودمون حوصله نداریم، برو الان اصلا حوصله ندارم، الان خستم، الان نزدیکم نیا. این بلا تکلیفی توی رابطه و مودی رفتار کردن میتونه بچه‌ها رو تبدیل به یک شخصیت اضطرابی، ما میگیم به اصطلاح دلبستگی ناایمن ایجاد میشه و این شخصیت اضطرابی و مودی رفتار کردن رو اون هم توی رابطش داره و در آینده نمیتونه وارد رابطه هایی که میشه امنیت رو حس بکنه، چون اصلا ناامنی از درون خودش داره میاد و شروع میکنه به مهرطلبی تو رابطه کردن به جای مهربانی، میخواد اون احساس امنیت رو برگردونه. و مورد آخر اینه که خودمون مهرطلب هستیم. خیلی وقتا خودمون رفتارهایی داشتیم که بچه متوجه شده که چقدر خواسته ها، نیازها، احساسات دیگران اولویت داره به خود مامان. مامان خسته از کلی کار داره و به دوستش نمیتونه بگه نه، به همه دوستاش، اطرافیانش، همکارش، خواهر برادرش، به بابا، به من همیشه بله هست، همیشه از نیازهای خودش میگذره، خیلی خیلی وقت و انرژی برای دیگران میذاره. خب رفتارهای ما یه الگویی برای بچه ما ایجاد میکنه، یه الگوی ذهنی آشنا. پس میتونه بعضی وقتا دلیل این که بچه‌مون مهرطلبه این باشه که ما خودمون مهرطلب بودیم و اون با رفتارهای ما آشنا میشه. قبل از اینکه بریم ادامه ویدیو رو داشته باشیم، یه خواهشی داشتم خدمتتون. اگه ویدیو رو تا اینجا دوست داشتید ممنون میشم که لایک بکنید. هر ویدیویی که لایک بیشتری بگیره و افراد بیشتری نشون داده میشه، اینطوری هم از ما حمایت میکنید، هم شاید این ویدیو برای کسی مفید باشه. متشکرم. ضمناً میتونید پیج روانشناسی همراز رو هم به آیدی همراز.روانشناسی دنبال کنید. اونجا هم متفاوت هست تولید محتواش و جالبه. بریم سراغ پیشگیری یا درمان. خب حالا اگه احساس کردیم که ما این مسیر رو نداشته باشیم برای بچه‌هامون، نکاتی که میگم رو رعایت بکنیم، یا اینکه خودمون فکر میکنیم که این آسیب رو دیدیم و مهرطلبیم، یا با بچه‌هامون این مدلی رفتار کردیم، باز هم این نکات رو شروع کنیم آروم آروم درش تغییر ایجاد بکنیم. اولین و مهمترینش اینه که اگه مطابق میل ما رفتار نکرد، طردش نکنیم. یعنی اینکه نگاهمون رو ازش برداریم، سرد رفتار بکنیم، اخم طولانی با بچه داشته باشیم، اینها میتونه در بچه تله یا طرحواره طرد و رها شدگی رو ایجاد بکنه که میتونه منجر به مهرطلبی در بچه ها بشه. کار دیگه ای که نیاز هست انجام بدیم اینه که به احساساتش اعتبار بدیم. یعنی اینکه اگر اومده و داره میگه دوستم هلم داده و ناراحته، بهش بگیم میفهمم مامان ناراحتی، خب حق داری، دوستت هلت داده، ناراحت شدی.
اگر داری میگه معلمم داد زده و ناراحته یا عصبانیه، بهش بگیم که حق داری، معلمت داد زده، عصبانی میشی. منم اگه معلمم داد میزد عصبانی میشدم. حتما تایم داریم که بعداً حالا نکات دیگه تربیتی رو بخوایم بهش بگیم، ولی الان در لحظه احساساتش رو متوجه بشیم و درکش بکنیم. کار دیگه ای که کمک میکنه اینه که این پیام رو بهش بدیم که ناراحتی هم یک هیجانی، یک ایموشنه و خیلی طبیعیه که در مسیر زندگی بعضی وقتا ما ناراحت باشیم. منم ناراحت میشم. یه کوچولو بعضی روزا در هفته پیش میاد که تو ناراحت باشی، اشکالی نداره. من اینجا هستم که با تو حرف بزنم، به تو گوش بدم، ولی قرار نیست خیلی سریع بیام ناراحتی تو رو حلش بکنم، یا تو برای ناراحتی من باید خیلی نگران باشی و بخوای کمک بکنی و حلش بکنی. میتونیم راجبش صحبت کنیم یا باید زمان بدیم که این ناراحتی بخواد حل بشه. مورد بعدی اینه که سعی کنیم دوست داشتنمون رو بدون قید و شرط به بچه‌ها ثابت کنیم. یعنی اگر اشتباه هم کردی، همون لحظه میام راجع به اشتباه باهات صحبت میکنم و همون لحظه من توانش رو دارم که ببوسمت، بغلت کنم و بهت بگم که عشق منی. اگر که الان داد زدی سر خواهر یا برادرت یا اسباب بازی تو بهش ندادی، من میتونم متوجه این رفتار تو باشم و نمیخوام باهات سرد برخورد بکنم، طردت بکنم. یعنی این پیام رو به بچه‌ها ندیم که به شرط اینکه شبیه اون چیزی که من میگم رفتار بکنی من دوستت دارم. و مورد بعدی ثبات رفتاری هستش. من تو خیلی از ویدیوام راجع به این آیتم صحبت میکنم. خیلی مهم و تاثیرگذار هستش. اینکه ما خودمون مودی رفتار بکنیم، بچه‌ها اضطراب میگیرن و به خاطر اضطرابشون رفتارهای میتونن مودی یا حالا که دست آخر منجر میشه به مهرطلبی داشته باشن. پس تکلیفمون رو اول با خودمون روشن بکنیم. از چه چیزایی تو تربیت خوشمون میاد، چه چیزایی ممنوع است، محدودیت‌ها چی هست، این رو مشخص بکنیم که بچه‌مون هم تکلیفش توی رابطه با ما مشخص باشه. و مورد آخر اینه که اگه خودمون مهرطلب هستیم، یعنی تحت فشار جسمی، مالی یا روحی روانی داریم روابطمون رو پیش میبریم و وقتی به روابطمون نگاه میکنیم میبینیم خیلی جاها از پدر، مادر، خانواده، پارتنر عاطفیمون، همسرمون، بچه‌هامون، همکارا یا دوستامون خشم داریم، دلخوریم. اگر خیلی جاها اینطوری هست یعنی مهرطلب هستیم، نه مهربون. پس باید نسبت بهش آگاه بشیم و بریم دنبال درمانش. و اما شاید بتونم بگم مهمترین قسمت ویدیو، یعنی اینکه بدونیم آسیب‌های مهرطلبی چیه، اصلا چرا باید بریم درمانش بکنیم. انقدر مهم هست که بهش توجه بکنیم یا نه. اولیش اینه که افرادی که مهرطلب یا خود قربانی دارن فرسودگی عاطفی و جسمی پیدا میکنن، چون که توی روابط خیلی انرژی میذارن، خیلی وقت میذارن و این بهشون بر نمیگرده. به مرور زمان علائم روانتنی این افراد پیدا میکنن، خستگی و فرسودگی پیدا میکنن، چون اون عشق و توجه و علاقه و محبت و کمکی که به دیگران میدن به همون درصد براشون بر نمیگرده. از روابط نارضایتی دارن، دلزدگی و خستگی براشون ایجاد میکنه و متوجه سهم خودشون نیستن. انگشت اشاره به سمت دیگرانه، برادرم، خواهرم، دوستم، همسرم، بچه‌هام، همکارام، متوجه سهم خودشون نیستن. مورد بعدی آسیب بزرگی که میزنه خشم پنهانیه که این افراد دارن. یعنی اگر بیان تو اتاق مشاوره و صحبت بکنن میبینیم که چقدر خشم هست، لایه‌های خشم که پشت سر هم و روی هم دیگه شده از سالهای گذشته تا الان. بازم میگم چون متوجه سهم خودشون نیستن و چون توی رابطه خیلی دهنده هستن، متوجه نیستن که اندازه رو رعایت نمی‌کنن و این درشون خشم ایجاد میکنه. مورد بعدی و آسیب بعدی که دارن احساس گناه بیمارگونه هست زمانی که برای خودشون وقت میذارن. انگار سیستمشون پردازش شده که فقط باید برای دیگران وقت و انرژی بذاری. واقعا دارم مراجعه‌ای که میگه اگه برای خودم وقت بذارم، اگه کار خاصی، خرید خاصی برای خودم انجام بدم، یه احساس ناخوشایندی دارم که وقتی پیداش میکنیم میبینیم عذاب وجدانه، احساس گناهه. یاد گرفتن که خودت اصلا مهم نیستی، به خودت توجه نکن. و مورد بعدی که خیلی دردناک هست و از سن جوانی به بعد مشخص میشه، وارد روابط نابرابر و یک طرفه میشن. یعنی
با شریک عاطفی، پارتنر عاطفی که وارد رابطه میشن، معمولاً جذب افرادی میشن که برن به اونا کمک بکنن. معمولا جذب روابطی میشن که از خودشون سطح و لول اون شخص پایین تره، حالا یا از نظر تحصیلاتی خیلی پایینه اون آدم، یا آدمی هستش که نیاز به کمک داره و اینا میرن که به اون کمک بکنن و بعد همون دلزدگی، خستگی بعد از سالها ایجاد میشه و خیلی وقتا از این رابطه به اون رابطه، از این رابطه به اون رابطه، 3 تا 5 تا 10 تا رابطه رو واردش میشن و بعد متوجه این میشن که من بلد نیستم رابطه ها رو نگه بدارم، نمیدونن مهرطلبی داره باشون چیکار میکنه، چه آسیبی بهشون میزنه. مورد بعدی بازم دردناکه، از دست دادن هویت شخصیشونه. یعنی چند سال که از این رابطه به اون رابطه میرن، چون میخوان برای دیگران رضایت اونا رو جلب بکنن و اون چیزی که اونا میخوان باشن، بعد از چند سال هویت شخصیشون رو از دست میدن. یعنی من میپرسم خب الان چیا تو رو خوشحال میکنه، چیا ناراحتت میکنه؟ میگه دیگه نمیدونم، چون سالهاست دارم به این فکر میکنم که بقیه رو چجوری خوشحال نگه دارم، بقیه چطوری ناراحت نشن. و مورد بعدی هم این هستش که خب احتمال افسردگی و اضطراب مزمن توی این افراد بالاست. ما قسمت زیادی از انرژی و حال خوبمون رو که تنظیم میکنه هورمون هامون رو از رابطه هامون میگیریم. وقتی احساس میکنم خواهرم درکم نمیکنه، برادرم بهم زورگویی میکنه، همسرم تو رابطه برابر باش نیستم، دوستا، همکارا، بچه‌هام، حال آدم بد میشه دیگه. حتی تنظیم هورمون ها هم به هم میخوره. پس اگه با من موافق باشید، آسیب‌های مهرطلبی خیلی زیاد هستن و واقعا نیاز هستش که هم برای بچه‌هامون هم برای خودمون خیلی جدی بررسی بکنیم و ببینیم ما مهربون هستیم یا مهرطلب. مطالعات روانشناسی نشون میده زمانی که ما میریم سراغ خودشناسی و نقاط قوت ضعف خودمون رو پیدا میکنیم، حال بهتری داریم. پلیلیستی داره به شما نشون داده میشه که من اونجا چند تا ویدیو دارم که هر کدومش یه جوری کمک میکنه که ما به این خودشناسی برسیم. اگر میخواید احساس رضایتتون از زندگی، از خودتون، از روابطتون بیشتر بشه و خطاهای خودتون رو بشناسید، پیشنهاد میکنم که به این پلیلیست سر بزنید. مراقب خودتون باشین. خدا نگهدار.